خدمت حضرت امام جعفر صادق علیه السلام عرض کردم، گفتم قوم یعملون بالمعاصی و یقولون نرجو فلا یزالون كذلك حتی یأتیهم الموت. خدمت امام جعفر صادق علیه السلام عرض کردم که یک عده مردمند که پروای حلال و حرام را ندارن، گناه میکنن، میگن امید به رحمت خدا، امید به رحمت خدا، امید به مغفرت خدا، و گناه میکنن و تا آخر مرگشان هم میرسد دیگر، تا آخر هم گناهشان، زندگی پر از فسقشان ادامه دارد، میگه انشالله خدا میبخشه. فرمود هؤلاء قوم یترجحون فی الامانی کذبوا. فرمودن اینا کسانی هستند که به دروغ چشم به رحمت خدا بستند، به دروغ. رجایی نیست، نگاه به رحمت الهی نیست که آدم گناه بکند و پروای معصیت را نداشته باشد. اینا قومی هستند که به دروغ خودشان را میگویند که ما چیم؟ ما چشم ما به رحمت الهی. کذبوا، اینا دروغ میگویند، اینا اصلا عقیده به رحمت الهی ندارن. لیسوا براجین، اینا عقیده به رحمت الهی ندارن، دروغ میزنن. ان من رجا شیئا طلبه، کسی که امید به رحمت الهی دارد او برای به دست آوردن رحمت الهی تلاش میکند. کسی که میگوید امید من به مغفرت الهیه، برای مغفرت الهی استغفار میکند، نماز شب میخواند، توبه میکند. کسی که امید به رحمت الهی دارد، برای رسیدن به رحمت الهی تلاش میکند، نمازش را میخواند، عبادت میکند، از گناه پیروی میکند. و من خاف من شیء هرب منه، هرگاه کسی از یک چیزی بترسد از او فرار میکند. کسی که اگر واقعا از عذاب الهی میترسد دیگر از او فرار میکند، خودش را به کاری نمی کند که خودش در معرض عذاب الهی باشد. خدمت مولای عالم حضرت امام جعفر صادق علیه السلام عرض کردم ان قوما من موالیک یلمون بالمعاصی و یقولون نرجو. مولا جان، یا امام جعفر صادق صلوات الله علیک، یک عده از دوستداران شما هستند، اونا نماز نمیخوانند، بله گناه میکنن، انواع دروغ، مال مردم خوردن، گناه زیاد انجام میدن، بعد میگن که ان شاء الله دیگر رحمت خدا عظیمه، خدا ان شاء الله ما را میبخشه. فرمود کذبوا لیس لنا بموال. فرمود اینا دروغ میگن، اینا دوستدار ما نیستن، اینا اصلا دوستدار ما نیستن. اولئک قوم ترجحت بهم الامانی، اینا کسانی هستن که خودشان را به دروغ، چشمشان به امید رحمت الهی، به فقط لقلقه لسانه. من رجا شیئا عمل له، اگر واقعا اینها امیدشان به رحمت الهی بود، برای رحمت الهی عملا میکردن، در راه رحمت الهی قدم بر می داشتن. چون هر کسی که به یک چیزی امید دارد از برای او میتپد، از برای او تلاش میکند. و من خاف من شیء هرب من، و هر کسی که از یک چیزی بترسد، از عذاب الهی بترسد، سعی میکند که از عذاب الهی خودش را در امان بدارد. حدیث بعدی از مولای عالم، سید عالم، تاج انبیا و تاج سر اولیاء، حضرت زین العابدین سید الساجدین علیه السلام. این داستان یک داستانیه از یک خانواده‌ای که سوار بر یک کشتی میشوند. وقتی اینا سوار بر کشتی میشوند، کشتی وارد دریا میشود، در دل دریا طوفان برپا میشود و این کشتی میشکند و اهل این کشتی همگی غرق میشوند، این خانواده هم غرق میشود، فقط خانم اون خانواده یا اون بانو بیچاره نجات مییابد. او بر یک تخت چوب خودش را میگیرد، این تخت چوب او را میبرد بر یک جزیره‌ای. در این جزیره که میرسد در یک ساحلی، در اون جزیره یک کسی بوده که بسیار آدم شرور، بسیار آدم بد، جنایتکار، که از هیچ معصیتی و از هیچ گناهی هیچ گونه باکی نداشته. این که میبیند که اینجا یک خانومی به این ساحل رسیده که از دریا نجات یافته و هیچ کسی هم ندارد. خب این شیطان این را وسوسه میکند، میآید که به این خانم تجاوز بکند. خانم بیچاره خانوادهش از بین رفته، غرق شده، این بیچاره تازه در این ساحل رسیده، میبیند که یک انسان جنایتکار میخواد به او تجاوز بکند. این خانم به خودش میلرزد، خانم به خودش میلرزد،
این مرد میگه که برای چی میلرزی؟ چی شده تو را؟ میخوایم حال بکنیم مثلا، چرا میلرزی؟ گفت که خانم با آسمان اشاره کرد، گفت من از پادشاه عالم میترسم، من از خدای عالم میترسم، من این کار را نکردم، من اهل این کار نیستم، من از خدا میترسم. یک بار این حرف خانم در دل این جوان بسیار تأثیر گذاشت. گفت سبحان الله، تو که گناهی نکردی، تو میترسی از خدای عالم، من که تمام علمم از عمرم در فسق گذشته، من چرا نترسم؟ از اونجا تکان خورد، برگشت، رفت شروع کرد به عبادت و توبه. بله، هی گریه میکرد و توبه کرد و استغفار کرد پیش پروردگار عالم. یک روزی این شخص در یک راهی روان بود، با او یک راهبی، یک عابدی با او در راه همسفر شد. والا توبه کرده دیگر، کارهای بد را ول کرده. با هم سلام علیک کردن، را عابدم سلام داد، اینم سلام دادن. یک کمی راه رفتن، دیدن که آفتاب بسیار سوزانه، بسیار آفتاب اذیتشان میکنه. راهب، اون عابد راهب به این گفت که بیا تو یک دعا بکن که خداوند متعال بر سر ما یک سایه بیاورد، یک ابری بیاد سایه بیاندازه که خیلی این آفتاب سوزانه. این شخص گفت من که بسیار گناهکارم، من از چی روی خود دعا بکنم؟ شما دعا بکن که شما عابدی راهبی. خب عابد گفت باشه، من دعا میکنم، تو آمین بگو. عابد دعا کرد که پروردگار آفتاب ما را اذیت میکند، شما یا پروردگار یک چی بفرست، یک ابر بفرست. این جوانم آمین گفت. همین بود که یک ابر پیدا شد، بر سر اینا سایه افکند. خب اینا رفتن در سایه خنک، خب از اون اذیت خورشید راحت شدن. یک مقدار راه که رفتن، دوراهی آمد. عابد باید اون طرف میرفت، این شخص تائب هم طرف دیگر میرفت. با هم خداحافظی کردن، جدا شدن. این که جدا شدن، عابد دید که اون ابر با عابد نیامد. اون ابر سایه افغان بر اون مسیری که این جوان می رود، بر اون مسیر سایه افغان رفت. این عابد فهمید که این بنده خدا آدم معمولی نبود و این ابر به خاطر من نبود، به خاطر او بود. عابد برگشت، خودش را به او رساند، گفت تو عجب جوانی هستی، این کرامتم که بود، این ابرم که رسید، این به خاطر تو بود، به خاطر من نبود. حالا داستانت رو بگو که داستانت چیه؟ اون جوان داستانش رو به اون عابد نقل کرد. گفت که من یک آدم شروری بودم، ظلم میکردم به مردم. یک روزی در کنار ساحل دیدم که یک خانمی اونجا افتاده، از غرق نجات یافته و هیچ کسی هم ندارد. خلاصه داستانش رو گفت اونجا. بعد رفتم توبه کردم و استغفار کردم. اون عابد به اون گفت غفر لك ما مضى حيث دخلك الخوف. اون عابد به اون شخص گفت، و این را امام زین العابدین علیه السلام که فرموده، یعنی کلام حق، این درسته، به خاطر اون خوفی که تو از خدا کردی و توبه‌ای که کردی، گناهان گذشتت را خدا بخشیده. فانظر کیف تکون فیما تستقبل. از این به بعدش چی باش؟ از این به بعدش دیگر بسیار بسیار باید احتیاط بکنی که در آینده ان شاء الله زندگیت پاک بگذرد.